من نظریه و برگل در قشلاق غریبان زندگی میکنم که 6 تا فرزند دارم و شوهرم. در خانه زندگی میکنیم. ما 2 دخترچه و 4 پسرچه دارم. صبح دم بیدار خودم که زمین کمتر از اول کمتر جنبید. خواستم به پیش در برآمدم که دیمرتا سخت جنبید. در این حالت گفتم بچه ها خیزه گفتم که بچه ها همش خواستن. برآمدم که در بیرون محکم شید. خوجاین نبود، خوجاین در کار بود. در بیرون محکم شید. دخترچم در این حالت ما در وقت در که اون میکردیم نفهمید که ما نفهمیدیم. از آن فراموش کردیم. همین خانه اندوه و شکتور در بالاش ریختم. گفت که آچه جان همه تون گریخته من ماندم تا شکتور. او چخیل برآمده است، چخیل کردیم. یه حالت ها برآمدیم که همه ولنگورن. دخترچم ماهیره جان 5 ساله است. هیچ چیز نشیدم. این خیلی خاک با بالاش غلط شده است که وای در مو آوازی ما چخیل برآمده است. دریا کرده است همو خاک او را نمیدونیم. چخیل همه در این حالت هم در ما را در راه گرفت. در بیرون هوی نشید که برویم. هلال احمر آذوقه خوراکه آذوقه واری وقتی کمی زمین جنبید آذوقه خوراکواری انا با ما کوپه ها و همه چیز آورد. با فکرم که همه طرفه یاردم کردن. تا سوزن رشته اسباب‌های برای مسئله ساختمانی یاردم کردن. انا همه چیز یاردم کردن. مسئله بالقه بود، عرب بود، همه چیز. میخچه همه چیز بود. هم قدر احتیاج بودیم که کوهستان خیلی وضعیتش باران بود. تر شدیم. وقتی که زمین جنبید تر شدیم. خنک خوردیم. من نداشتیم. همه چیز که وقتی که زمین جنبید خانه چپه شد همه چیز در درون ولنگار می شود. نداشتیم. و همون چیزا احتیاج داشتیم یاردم کردن.